سلام، حالتون چطور دوستان؟ خیلی خوش آمدید به کانال خودتون ساسان استایل. با من ساسان همراه باشید. امروز در مورد شامپو رنگ ها، ماسک موهای رنگی، رنگ های خالص و رنگساز صحبت میکنیم. همراه باشید. خب شروع میکنیم با شامپو رنگ ها که خیلی ساده هستند و استفادهشون نسبتاً ساده هست، اما باید دقت کنیم به پایه اصلی این محصولات که اول اینکه در محصولات دیگه در ویدیوهای 3 تا 4 تا ویدیوهای قبل گفتیم در مورد محصولات و مواد که شیمیایی هستند، آزمایشگاهی هستند و لابراتواری. برای همین باید مطمئن باشید که چطور از این محصولات استفاده میکنید تا به بدنتون و موهاتون آسیب نرسونید. شامپو رنگ ها همونطور که میگیم و میشناسیم شامپو هستن، شامپوهایی که درشون پیگمنت هایی استفاده شده که این پیگمنت ها کار رنگامیزی موها رو انجام نمیدن، یعنی توانمندی این که وارد ساقه مو بشن و مو رو رنگ کنن یا به مو پیگمنت بدن رو ندارن. در واقع استفاده میشن فقط برای اینکه یک تون رنگی به موها بدن. به چه معنی؟ به این معنی که گفتیم ما روی رنگ موها، اگر ویدیوهای رنگ موها رو ندیدید حتما ببینید که این کدها رو بتونید متوجه بشید. ما گفتیم که روی رنگ موها بعد از شماره اول نقطه، شماره دوم رفلکس ها یا همون تون ها هستند یا همون شاین یا برقی که به موها اضافه میشن که روی موهامون به صورت طبیعی داریم و بعد از یه مدت شستشو مو کدر میشه یا میگیم اون نورش خاموش میشه یا اون شاینش و برقش رو از دست میده. در واقع شامپو رنگ ها این توانایی رو دارن، یه برق، یه شاین به مو میدن، روی لایه بیرونی ساقه مو قرار میگیرن که اگر بشناسید تا اینجا خیلی معروف و محبوبشون شامپوی ضد زردی هست یا شامپوی سیلور که اگر دیده باشین داخل این شامپو پیگمنت بنفش وجود داره برای اینکه بتونه رنگ زرد رو خنثی کنه که اصولا بعد از روشن کردن موها توسط دکلوره این شامپو رنگ رو استفاده میکنیم فقط برای اینکه یکم اون زردی رو بتونیم خنثی کنیم، یکم اون زردی رو بپوشونیم یا خاموش کنیم. در واقع این توانمندی وجود نداره که بره داخل ساقه مو و مثل یک رنگساز یا مثل یک رنگ مو روی ساقه مو قرار بگیره و وارد ساختار مو بشه پیگمنت. این کار رو براتون نمیکنه و در واقع این رو نمیتونید به صورت مثل شامپو به صورت روتین استفاده کنید، چون این پیگمنت ها درسته که وارد ساختار مو نمیشن ولی موها رو خشکتر میکنن و به مرور زمان به موهای شما آسیب میزنن. اینو یه وقتایی میتونین همون برای کارهای مثل این که قبل از رنگساز کردن یا بعد از دکلوره کردن اگر لازم بود میتونید استفاده کنید. در غیر این صورت بهتون پیشنهاد میکنم که استفاده نکنید. حالا در این بین گفتیم ضد زردی رو داریم که همون پیگمنت بنفش داخلشه که هم شامپو داره هم ماسک مو داره و ضد قرمزی رو داریم که سبز هست. گفتیم رنگ سبز رنگ خنثی کننده قرمز هست که قرمز رو کاور میکنه یا میپوشونه یا خنثیش میکنه. برای همین الان ضد قرمزی هم داریم که مثل همون ضد زردی عمل میکنه، یکم میتونه اون قرمزی موهای شما رو، اون برق قرمزی موهای شما رو یکم خنثی کنه یا بگیره، بیش از این کار نمیکنه. که همونطور که میبینید هم شامپو داره هم نرم کننده یا ماسک مو داره و اون ضد زردی هم که گفتیم هم شامپو داره هم ماسک مو داره. در این بین ما سیلور هم داریم که در واقع همون به اون شامپوی ضد زردی سیلور هم میگن، ولی در واقع یک نوع شامپو هست برای خودش که پیگمنت های بنفشی که داخلشه
یکم رنگ لایت تری دارن، رنگ روشن تری دارن یا رنگ یواش تری دارن که بیشتر افکتش یک افکت به سمت نقره‌ای میشه بیشتر تا بنفشی که اگر این رو روی موهای خیلی روشن کار کنید میتونید یک برق بنفش رو روی موهاتون ببینید. سیلور یکم یواشتر هست دیگه، اون برق بنفش رو نمیبینید، یک شاین یا یک برق بیشتر نقره‌ای میبینید. خب پس ضد زردی ها رو داریم و ضد قرمزی ها رو داریم، اما من بهتون پیشنهاد میکنم که اگر میخواید روی ساقه موهاتون کار کنید بهتره به عنوان شامپو یک شامپوی عادی استفاده کنید، چون در ویدئوی شامپوها و نرم کننده ها گفتیم و باز هم میگم تا این رو به خوبی متوجه بشیم. بچه ها، دوستان، شامپو برای شستشوی پوست سر هست نه موها. شامپو رو خوب روی دستتون پخش کنید و روی پوست سرتون دستتون رو ببرید زیر موها و به این صورت ببرید زیر موها و روی پوست سرتون اپلای کنید و پوست سر رو بشورید. اصولا برای همین هست که خیلی از عزیزان بعد از اینکه موهاشون رو میشورن هنوز پوست سرشون خارش داره یا احساس میکنن چربه، برای اینکه پوست سر رو نمیشورن به خوبی. شامپو رو میزنید روی دستتون، میزنید روی موهاتون و شروع میکنید موها رو شستن. گفتیم موها رو لطفاً چنگ نزنید، مچاله نکنید، چون ما هیچ وقت چشممون رو این شکلی نمیشوریم یا گوشمون رو برای شستشو چنگ نمیزنیم. پس این هم عضو بدنه، نباید چنگش بزنیم. در واقع موها که اصلا لازم نیست بشورید و روی موهاتون شامپو رو اپلای نکنید، ماساژ ندید. روی پوست سرتون رو بشورید که این چربی ها، سوخت و سازها، این مواد بیرونی یا موادی که بر اثر ترشح پوست سر روی پوست سرتون هست، پوست کثیف شده، بتونید بشورید و پاک کنید. حالا شامپو پوست سر رو میشوره و نیاز نیست که روی ساقه مو اپلای بشه یا روی نوک موها. برای همین بهتره شما شامپوتون روی شامپوی عادی استفاده کنید که پوست سرتون رو بشورید. اگر میخواید یکم با ماسک مو یا با شامپو یا ماسک مو، اگر این قصد رو دارید که با این محصولات ساده یکم به موهاتون، به رنگ موهاتون شاین بدین یا یکم اون رنگی که روش وجود داره اگر زردی هست بخواین اون رو یکم خنثی کنید، بهتون پیشنهاد میکنم از ماسک مو استفاده کنید. چرا؟ چون شامپو پوست رو میشوره، تموم میشه، موهاتون رو تامپون کنید، پرس کنید، آبش رو بگیرید و ماسک موتون رو روی ساقه مو اپلای کنید. و همینطور که گفتیم ماسک مو برای پوست سر نیست، ماسک مو رو روی پوست سر اپلای نکنید، روی موها اپلای کنید و اجازه ندید به پوست سرتون برخورد کنه که چرب میشه پوست سرتون خیلی سریع و سوخت و سازش به هم میخوره. پس با این وضعیت ماسک مو بهتر هست، چون روی ساقه موهاتون میمونه و کار بیشتری میکنه و کار درستری انجام میده نسبت به شامپو. ببینیم که رنگ‌های خالص چی هستن و کارشون چی هست. من اینجا برای نمونه یه 3-4 تا قوطی دارم که یک برند انگلیسی هست. این برند رو من تبلیغ نمی کنم، هزینه‌ای بابتش نگرفتم، فقط چون توی خونه دارم ازشون استفاده میکنم اینجا آوردم برای مثال استفاده کنم و نشونتون بدم که چطور هستن. این رنگ‌های مستقیم پیگمنت‌های خالص هستن. یعنی چی؟ یعنی اینکه نیاز به ترکیب شدن با اکسیدان ندارن و مستقیما روی ساقه موها کار میکنن و موهای شما رو رنگساژ میکنن، یعنی یک تون به موهای شما میدن، یک شاین میدن، یک برق میدن. اما این توانمندی رو داره که روی ساقه موتون، روی لایه بیرونی ساقه مو، همون فلسایی که گفتیم وجود داره یا پولک هایی که وجود داره، این لابلای این فلس ها و پولک ها میتونه وارد بشه و یک لایه روی ساقه مو ایجاد میکنه. این کار رو شامپو این توانمندی رو نداره. اما رنگ های مستقیم که یکی ما اینجا بهشون میگیم رنگ های مستقیم، اینو اگر احساس میکنم شاید کلمه درستی نباشه برای اینکه من از ایتالیایی برگردونش میکنم به فارسی، معنی لغویش میشه رنگ مستقیم.
یا ما میگیم رنگ خالص به این دلیل که پیگمنت های خالص هستن. خب این توانمندی که این نوع رنگ داره که جزو دسته رنگ های موقت هست، رنگ دائمی نیست، مثل رنگامیزی موهای سفید یا رنگ های طبیعی رو شما تغییر میدید، اون یک رنگامیزی دائم هست و این در عوض یک رنگامیزی موقت هست، جزو دسته همون رنگسازها قرار میگیرن که روی موهایی کار میکنن که از قبل روشن شده به کمک دکولوره، یا حالا اگر قبلا با رنگ روشن کردید و الان اون رنگ پاک شده، موهاتون برگشته روی زردی یا نارنجی، این نوع رنگامیزی پس روی این موهایی کار میکنن که از قبل روشن شدن. روی موی طبیعی این رنگ موها رو کار کنید هیچ کاری براتون نمیکنن، یه برق بهتون میدن، مثل همین شامپو رنگ ها که بهتونم پیشنهاد نمیکنم چون به موهاتون آسیب میرسونه و کاری انجام نمیده. پس روی موهای طبیعی این نوع رنگ ها رو اپلای نکنید که اصولا یکی از برندهای خیلی معروف، اینو اگر بتونید ببینید، این یک آبی خیلی اینتنس هست و این برند خیلی خیلی قوی و دوست داشتنی هست که من ازش استفاده کردم و واقعا لذت بردم. و یکی از برندهای معروفه که این رنگ‌های خالص رو تولید میکنه کریزی کلور هست که اصولا این نوع رنگ‌ها رو ما اینجا میخوایم بخریم یا استفاده کنیم، از همون کریزی کلور هم استفاده میکنیم چون جزو دسته رنگ‌های فانتزی هستن، پیگمنت هایی هستن که رنگ‌های فانتزی هستن، همینجوری که میبینید آبی، نارنجی، قرمز شرابی یا ماهگونی دارم من، نارنجی فلورسنت دارم که زیر اون نور سفید یا بنفش روشن میشه. اینا رنگ‌های فانتزی هستن، جزو دسته رنگ‌هایی که توی اون 10 تا رنگ طبیعی که گفتیم از 1 تا 10 وجود دارن، اون پیگمنت های طبیعی وجود دارن، اینا اون نیستن. اون کار رو ما میتونیم با رنگساژ، با رنگ های طبیعی یا رنگساژ هایی که در خانواده رنگ های طبیعی قرار میگیرن که با اکسیدان میکس میشن میتونیم انجام بدیم و اینها رنگ های فانتزی یا مثل همون کریزی کلور که میگیم رنگ های دیوانه، رنگ های شارپ، رنگ های پاستلی هستن و این رو شما میتونید، گفتیم که یک گونه رنگ موقت هست که جزو خانواده رنگسازها قرار میگیره و شما این رو میتونید به راحتی توی خونه استفاده کنید، توی حمام استفاده کنید. رنگساز رو الان براتون توضیح میدم و میگم که این چطور میتونید این رو روی موهاتون اپلای کنید. خب مرحله بعدی رنگسازها هستن. ببینید ما رنگسازها رو از خیلی قبل‌تر، رنگساز میشه همون خانواده رنگ موقت که بعد از روشن شدن موها روی موها کار میکنیم که به موها یک توناژ، یک پیگمنتی که در واقع اون پیگمنتی که وارد ساختار مو میشه و دائمی میمونه نیست، یک تون، یک شاین، یک برق به موها میدیم و در این دسته خب از قدیم رنگ‌های کلاسیک بودن، همون پیگمنت‌های طبیعی، اون رنگ‌های طبیعی توی اون جدول 10 تایی بودن که اینو با یه اکسیدان 3% میکس می‌کردن یا حالا آرایشگرها نسبت به متدی که کار می‌کنن میکس می‌کنن و روی موها کار می‌کنن. ولی امروزه محصولاتی داریم که مستقیما با عنوان رنگساژ تولید میشن. تفاوتشون این هست که مثل رنگ‌های طبیعی اون پیگمنت‌های قوی و اینتنس رو ندارن. چرا؟ چون ما توی این گونه رنگامیزی نیاز نداریم که وارد ساختار مو بشیم، اصلا نمیتونیم وارد ساختار مو بشیم چون یک رنگامیزی و یک تکنیک شیمیایی متفاوت هست. برای همین کمپانی‌ها اومدن دیگه اون پیگمنت‌هایی که لازم نیست رو از توی این رنگ ها، از توی این مواد در آوردن و الان محصولاتی تولید میکنن که مستقیما اسمشون رنگساژ هست یا تونر هست در انگلیسی، یا ما در ایتالیایی بهش میگیم تونالیزاتوره، همون یه توناژ میدیم به رنگ موها که هم به صورت کرم وجود داره که من الان اینجا ندارم، هم جدیداً به صورت مایع وجود داره که در ویدئوی
اکسیدان ها گفتیم که اکسیدان مایع هم داریم، اکسیدان کرم داریم و مایع که مایع ها گفتیم جدیدتر هستن و این رنگسازهای مایع با همون اکسیدانهای مایع میکس میشن، مثل همون کرم که با کرم میکس میشه، این مایع هست و کارش رنگساز هست، کارش توناژ دادن به رنگ موها هست و پیگمنت بارگذاری نمیکنه روی موها. پس به این نکته دقت کنید. خب حالا رنگساز رو چطور انجام بدیم؟ ما گفتیم که رنگساز برای موهایی که از قبل روشن شدن استفاده میشه. شما موهاتون رو دکولوره کردید یا همین الان انجامش دادین، دکولورتون تموم شده، از روی موهاتون میشورید، یا قبلا این کار کردید و رنگ موهاتون روی همون پایه بیرنگ یا زرد هست یا نارنجی هست. چون گفتیم کار دکولوره چی هست؟ اینکه وارد ساختار مو میشه و پیگمنت های مو رو پاک میکنه، اون ملانین های رنگی مو رو پاک میکنه، اکسید میکنه و از بین میبره. در واقع ما بعد از دکولوره کردن یا بعد از روشن کردن موها یک ساقه مو داریم که درش پیگمنت وجود نداره. حالا اون پیگمنتی که مونده در انتها یا زرد هست یا نارنجی، روی هر پایه رنگی که باشیم، یعنی روی هر درجه از این 1 تا 10 که باشیم، در اون قسمت ما میریم اینا رو توناژ بهشون میدیم، یا میخوایم خنثاشون کنیم یا میخوایم بهشون یک رنگ جدید اضافه کنیم، یعنی اون زردی و نارنجی رو به کل از بین ببریم، یک رنگ دیگه بهش بدیم، یه صورتی بهش بدیم، یکم شاید دودی بهش بدیم یا یکم مسی بهش بدیم، یا هر رنگی که دوست دارید و علاقه‌مند هستید. بعد از دکولوره موهاتون رو میشورید، یا 1 دست یا 2 دست با شامپو. موها رو که میگیم میشوریم دقت کنید بچه ها، این یک اصطلاحی هست که همیشه ما میگیم موهامون رو میشوریم یا میگیم سرمون رو میشوریم، چون خیلی روال نیست که بگیم من میرم پوست سرم رو بشورم، این رو استفاده نمی کنیم. برای همین من هم میگم موهامون رو میشوریم، ولی ما الان میدونیم که با شامپو پوست سرمون رو میشوریم، موهامون رو فقط آب میکشیم. شما بعد از دکولوره موهاتون رو آب کشیدید، میتونید 1 دست شامپو بزنید یا 2 دست شامپو بزنید. تفاوتش چی هست؟ تفاوتش این هست که شما اگر رنگساژتون رو انجام بدید که یک رنگامیزی موقت هست و بعد از 7-8 تا شامپو و حمام گفتیم این پاک میشه، دوباره باید رنگساژ رو انجام بدید. شما اگر رنگساژتون رو انجام بدید و بعد برید شامپو کنید موهاتون رو، این رنگساژتون رو میشورید، یعنی با 1 دست شامپو یا 2 دست شامپو در همین لحظه یه بخشش رو میشورید، پاک میشه میره. چرا؟ چون این رنگساژ یا این نوع رنگامیزی با حمام و شستشو پاک میشه. خب حالا برای همین ما میایم قبل از رنگساژمون شامپومون رو انجام میدیم، پوست سرمون رو خوب میشوریم، موهامون رو آب میکشیم، بعد رنگساژ میکنیم که این رنگ تایم بیشتری روی موها بمونه، که هر حمام طی هفته شاید 1 دونه یا 2 تا کافیه. توی ویدئوی شامپو و نرم کننده ها گفتیم که چه تعداد سرتون رو بشورید نسبت به پوست سرتون، که این بعد از 7-8 تا حمام یا شامپو پاک میشه میره و شما دوباره باید موهاتون برمیگرده به اون زردی یا نارنجی، دوباره باید شارژ کنید. برای همینه خانم ها اصولاً یا شما وقتی به سالن میرید موهاتون رو روشن میکنید، همونجا براتون یه رنگساژ انجام میدن و هر ماه این پاک میشه میرید فقط دیگه یه رنگساژ میکنید و موهاتون رو حالا یا کوتاه میکنید یا براشینگ میکنید یا استایلینگ میکنید، دیگه روشنشون نمیکنید، فقط رنگساژ رو انجام میدید، چون از قبل موها روشن هستن و دیگه نیازی به روشن کردن ندارن. پس شامپوتون رو بزنید 1 دست یا 2 دست. اگر حساس هستید که میخواید بعد از اینکه مواد روی موتون بود حتما یه شامپو به پوست سرتون بخوره، یه آب کف از روی موهاتون رد بشه که حس تمیزی داشته باشید، 1 دست شامپوتون رو قبل از رنگساژ بزنید، 1 دستش رو بعد از رنگساژ بزنید. بعد از رنگساژتون هم موهاتون رو آب بکشید، گفتیم چنگ نمیزنیم، مچاله نمی‌کنیم، موهاتون رو آب بکشید، مواد رو از روی موهاتون پاک کنید، موهاتون رو تامپون کنید یا پرس کنید، آبش رو بگیرید، مچاله نکنید، بازم موها رو همینجوری صاف یا حوله رو بذارید بالا، پرس کنید، تامپون کنید و ساقه موها. آبش رو که خوب گرفتید، ماسک موتون رو
روی موهاتون اپلای میکنید و ماسک مو گفتیم که آخرین مرحله هست. به چه دلیل؟ به این دلیل که ما در زمان رنگامیزی یا در زمان روشن کردن با فضای قلیایی که ایجاد میکنیم، یعنی با یک pH بالا و اون حرارتی که ایجاد میشه، گفتیم فلزها و پولک‌های مو باز میشه، رنگ‌ها تغییر میکنن یا بارگذاری میشن و ما در آخر باید این پولک‌ها رو ببندیم تا مو به ساختار طبیعیش برگرده که سالم و براق و شفاف باشه، شکننده نباشه، خشک نباشه. پس ماسک مو و نرم کننده گفتیم که یک فضای اسیدی داره و کمک میکنه که این پولک ها بسته بشن، این فلز ها بسته بشن، مو به ساختار اولیش برگرده که قطعا به ساختار اولیش بر نمیگرده. مثل یک بدنی که گفتیم جراحی میشه، یک جراحی داریم انجام میدیم، مو رو از ساختار اصلیش خارج میکنیم، مثل اولش هیچ وقت نمیشه. هیچ کدوممون مثل اولمون نمیشیم، هیچ کس به عقب بر نمیگرده، هیچ وقت اتفاق نمیفته، ولی میتونیم موها رو به یک وضعیت سلامت برسونیم در یک حالت تمیز، طبیعی، براق که کمک میکنه موها براق بشن، موها فرم پذیر و حالت پذیر بشن و موهاتون سالم به نظر میرسه. ماسک مو رو اپلای کنید یا اگر نرم کننده دارید، ماسک مو دم دست ندارید، نرم کنندهتون رو اپلای کنید ولی 5 دقیقه 10 دقیقه تا 1 رو بهش وقت بدید. اگر اولاپلکس دارید حتما از اولاپلکس استفاده کنید به جای ماسک مو، چون اولاپلکس فاز 2، فاز 1 رو که محلوله گفتیم توی مواد میتونیم بریزیم. نگفتیم، هنوز در موردشون صحبت نکردیم، شاید اشاره کرده باشیم. فاز 1 که اون محلول هست که میتونید وارد موادتون کنید یا توی رنگتون بریزید یا توی دکولوراتون که گفتیم خیلی کم در موقع اپلای کردن مواد روی موها استفاده میشه. فاز شماره 2 کار ماسک مو رو میکنه که شما میتونید یا نرم کننده استفاده کنید که ضعیفتر از همه هست یا ماسک مو استفاده کنید. ماسک مو هم بهتون پیشنهاد میکنم از ماسک مویی که روش نوشته بازسازی کننده کراتین، چون کراتین میره وارد ساختار مو میشه، مو رو بازسازی میکنه، بدنه به مو میده، یا آبرسان، چون در این پروسه های رنگامیزی مو خشک میشه برای اینکه باز میشه، آب از دست میده، مواد معدنی از دست میده، ساختار از دست میده. پس سعی کنید یا بازسازی کننده استفاده کنید یا آبرسان که اولاپلکس به تنهایی این کار رو براتون میکنه. اگر هم اولاپلکس داشته باشید میتونید همون فاز شماره 2 شو داشته باشید که یک ماسک مو قوی و بازسازی کننده هست، روی موهاتون اپلای کنید. حداقل روی پوست سرتون تاچ نمی کنید چون همون نرم کننده است یا ماسک مو هست که مناسب پوست سر نیست. روی موهاتون اپلای میکنید و 10 دقیقه 1 رو بهش فرصت بدین. خب برای رنگساز کردن پس 1 دست یا 2 دست شامپوتون رو میتونید بزنید و آب موها رو به خوبی بگیرید و حالا برای رنگساز کردن شما میتونید از این رنگ های خالص استفاده کنید، از این پیگمنت های خالص یا فانتزی استفاده کنید اگر از این خانواده رنگ موها خوشتون میاد، دوست دارید، میتونید از اینا استفاده کنید. حالا برندش فرق نمیکنه، کمپانیش فرق نمیکنه، همونی که دم دستتون هست میتونید استفاده کنید، ولی سعی کنید محصولات حرفه‌ای‌تر بگیرید، پروفشنال‌تر بگیرید. نیاز نیست برندش جهانی باشه گفتیم، چون نیمی از هزینه‌ای که میگیره قطعاً بابت تبلیغاته. اما سعی کنید از برندهایی خرید کنید که مواد واقعی درش استفاده کرده باشن. میدونید این از هر جا شاید توی یه کارگاهی خدایی نکرده بشینن یه سری مواد و یه سری شوینده ترکیب کنن با یه سری رنگدونه بریزن و به ما بفروشن که وجود داره متاسفانه، به خصوص در ایران با شرایط حال حاضر. سعی کنید از برندهایی استفاده کنید که نسبتاً حالا شاید توی محله خودتون، شهر خودتون یا کشور خودمون شناخته شده باشه و محصول مطمئن تری باشه. اگر هم دوست دارید روی توناژ های طبیعی مانور بدید، رنگ موهای طبیعی علاقه‌مند هستید که فانتزی نباشن یا پاستلی نباشن، شما رنگ مو یا رنگساژتون رو انتخاب میکنید و نسبت به حجم موهاتون با اکسیدان 3% میکس میکنید. اکسیدان 3% یا 10 ولوم که اینو در ویدئوی
دکلوره و اکسیدان ها گفتیم در موردشون و این رو هم نسبت به کمپانی که دارید گفتیم روی جعبه ها یا روی پاکت ها نوشته شده که چقدر از رنگ با چقدر اکسیدان میکس کنید. گفتیم 1:1 هست، یعنی 1 پارت رنگ 1 پارت اکسیدان. 1:1.5 هست، 1 پارت رنگ 1.5 پارت اکسیدان. و 1:2 هست، 1 پارت رنگ 2 پارت اکسیدان نسبت به اون محصولتون. و این در خانواده رنگ موهای یا رنگسازهای توناژ طبیعی نیاز هست با اکسیدان میکس کنیم که اصولا توی همون توب یا فرمتاییه که شبیه رنگ موه، یا اگر هم مایع باشه باز این هم با اکسیدان میکس میشه و این رنگ‌های فانتزی نیاز به اکسیدان ندارن. برای همین اینها رو شامپو رنگ هم مینامن یا ماسک مو هم مینامن که مستقیما روی مو اپلای میشه. پس توی این دسته‌بندی طبیعی ها ما باید با اکسیدان میکس کنیم. با اکسیدانتون که میکس کردید، آب موها رو بعد از شامپوتون گرفتید، خوب تامپون کردید، آب موها رو گرفتید و شروع میکنید روی قسمت هایی که مو از قبل روشن شده اپلای میکنید موادتون رو، رنگ ساژتون رو. برای مثال اگر موهاتون از بالا روشن هست، میتونید از بالا همون ریشه شروع کنید بزنید بیاید پایین. اگر از تکنیک های استفاده کردید مثل بالایاژ یا شاتوش یا حالا تکنیک هایی در ایران داریم که من متاسفانه همه رو نمیشناسم هنوز، و تکنیک هایی هستن که نوک موها روشن شده یا موها تا ساقه یا تا بالا روشن شده. هر تکنیکی بود، هر چقدر موهاتون روشن شده، روی اون قسمت هایی که روشن شده رنگساژتون رو اپلای میکنید. روی رنگ موی طبیعی باز کار نمیکنه. گفتیم نه اینها، نه این رنگ های مستقیم یا خالص روی رنگ طبیعی کار میکنن، نه شامپو رنگ ها کار میکنن و نه رنگساژ هایی که با اکسیدان میکس میشن. اینا روی رنگ طبیعیتون کار نمیکنن، یعنی نه رنگو تغییر میده، نه روشنش میکنه، نه خاموشش میکنه. یه شاین، یه برق به موها میده، همین. پس برای همین نیاز نیست روی قسمت هایی که رنگ طبیعی هست اپلای کنید، روی قسمت هایی که روشن شده اپلای میکنید. حدود ببینید بچه ها، تایم رنگساژ مستقیما بستگی داره به ساختار و وضعیت موها در اون لحظه. ساختار به این معنی که گفتیم ساختار موها مثل بدن ما انسان ها متفاوت هستن. موهایی داریم که ضخیمن، موهایی داریم که نازکن، موهایی داریم که وضعیت متوسط دارن، موهایی داریم که خیلی تیره است، خیلی روشنه. و ما در بین موهای در فر آفریقایی در واقع موها کلا ساختارشون متفاوته به این لحاظ که یک لایه کمتر دارن موها. کلا ساختار مو، تمام موها، موی ما انسان ها در تمام بخش های جهان موهامون از 3 لایه ساخته شده، ولی موهای فر افریقایی از 2 لایه ساخته شده. برای همین ساختار مو مهمه. شاید یک مو طی 5 دقیقه رنگساژش رو بگیره، تونر روش کار کنه. یک مو شاید 1 ربع کار داشته باشه یا یک مو نیم ساعت. اوکی؟ برای همین پس زمانی که بهشون میدیم بین 5 دقیقه تا نیم ساعت میتونین به رنگساژتون زمان بدین که نیم ساعت تایم خیلی بالایی هست. اصولا تا 1 ربع 20 دقیقه نهایتاً کارشو انجام میده رنگساژ و از یه جایی به بعد که استاپ بشه دیگه بیش از اون کار نمیکنه. ولی شما اگر دیدین موهایی دارین که خب اصولا موهای ضخیم‌تر، موهای به قول خودمون زمختر، یه خورده رنگ پذیریشون یا حالت پذیریشون این تا اجازه بده رنگ وارد بشه و ساختار مو تغییر کنه زمان بیشتری میبره، میتونید 20 دقیقه تا نیم ساعت بهش فرصت بدید. وگرنه موها رو میتونید به راحتی زیر مواد با 2 تا انگشتتون مواد رو یکم پاک کنید، زیر نور ببینید مو چقدر رنگ گرفته و مواد رو برگردونین روی ساقه مو. پس این تایم رو دقت کنید. به ترکیب با اکسیدان ها دقت کنید. اکسیدانتون رو برای رنگساژ به هیچ عنوان بالای 3% یا 10 ولوم نرید، چون نیاز نیست. اون اتفاقی که روی موهای سفید با
اکسیدان گفتیم 20 ولوم یا 6% انجام میدیم، اینجا اتفاق نمیفته. اینجا موها از قبل یه سری کارها روشون انجام شده، روشن شدن، فلسا باز شده و این نکات برای همین 2 تا تکنیک کاملا متفاوت هستن. لطفاً اگر نکته جا مونده توی کامنت ها برام بنویسید. امیدوارم که این اطلاعات بتونه کمکتون کنه. سپاسگزارم که با من همراه بودین در این ویدیو. لطفاً اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید و عضو بشید تا از اطلاعاتی که براتون میذارم بتونید استفاده کنید و زندگی با کیفیت تری داشته باشید، موهای شادابتر و براق‌تری داشته باشید و از هزینه‌ای که میکنید لذت ببرید. حتما ویدیو رو به دوستانتون معرفی کنید. همین الان عزیزانی هستن که دارن به موهاشون آسیب میرسونن و شما میتونید کمکشون کنید از این اطلاعات استفاده کنن. تا ویدیوهای بعدی زیبا باشید. زن، زندگی، آزادی.